این ناگت سیب زمینی ترد و برشته نهایت خوشمزدگی و سادگیه. بهترین و جذابترین ایده واسه مهمونیه. با اکوکوک همراه باشید. 6 عدد سیب زمینی آبپز رو پوره کنید. 1 قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه، پاپریکا و پودر سیر، 1 قاشق غذاخوری جعفری خشک، 150 گرم پنیر پیتزا بریزید و مخلوط کنید. کف ظرف نایلون بذارید. نصف مواد رو بریزید و صاف کنید. پنیر پیتزا، بقیه مواد رو بریزید و صاف کنید. یک ساعت داخل فریزر بذارید و برش بدید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. دو عدد تخم مرغ رو با کمی نمک و فلفل سیاه مخلوط کنید. ناگت ها رو اول داخل تخم مرغ، بعد آرد سفید، دوباره تخم مرغ، بعد پودر سوخاری بغلتونید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل روغن داغ دو طرفشون رو سرخ کنید. روی دستمال بذارید تا روغنش کشیده بشه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.